اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، امروز می‌خواهیم درباره انسان‌های ناشکر و انسان‌هایی که کم ظرف است مختصر مطالب بیان کنم. خداوند متعال در قرآن می‌فرماید که هل جزاء الاحسان الا الاحسان، یعنی پروردگار علم که نعمت‌های انسان را داده و برای انسان احسان کرده، مو هم در مقابل چی باید شکرش ادا کنی و هرچند که خداوند متعال برای مو مثلا که احسان مو در مقابل چی احسان نمیتونی، لیکن در مقابل چی باید مو شکر ادا کسته کنی. شما تو که امی انسان چقدر کسته ناشکر و کم ظرف است که تمام احسان‌های پروردگار عالم را، تمام نعمت‌های پروردگار عالم را که خداوند متعال انسان را عطا کرده اونها را فراموش کنه. انسان که کم پیسه پیدا کرد، انسان که کم مقام پیدا کرد، انسان که کم مشهور و معروف شد و شهرت پیدا کرد، انسان اگر میگنی که گیر چی کم مردم غنبرزدو شروع کرد، یک چند افرادها آمد دیگه شیرواوا کرده که بس ای دیگه خود گم مونه و امکان داره که سرکش شونه. لذا انسان اگر این سچویشن گرفتار شد، این انسان را مومگی که انسانی ناشکر و انسانی کم ظرف. عزیزان محترم، اگر بخوای انسان‌های کم ظرف را و نشانی‌هایش را مختصر طور پر ون بای ون اگر بیان کنی، ایتر ما میتونم بیان کنم که او یکی احسان فراموش هستند. همونطور که گفتم تو که هر چقدر نیکی کنی، این انسانی کم ظرف هم نیکیای تو را فراموش کنه، چی در مقابل پروردگار عالم که نعمتش داده، چی در مقابل دوستها، چی در مقابل رشته دارها، چی در مقابل برادرها که مریش اگر احسان کرده، این احسان ها را کسته فراموش کنه. و جواب احسان ها را دویمه نشانیشه که در دشمنی میده، نه ای که فراموش کنه، بلکه بعض اوقات احسان ها را در دشمنی کسته این جواب میده. برای کارهای زشت و پلید خو که چون که این خو دشمنی زو نفر شده که احسان کرده بریشی، برای ازی دشمنی خو توجیهات میره، بهانه های مختلف کسته میره. چهارم انسانی که پیسه پیدا کرده، انسانی که انسان فراموش است یا کم ظرف است، ناشکر است، او طغیانگر است، سرکش است. قرآن مجید هم میگه ان الله لا یطغى ان رآه استغنى. وقتی که اینها را مو عطا کردی، نعمت دادی، اینها سرکش مشنن، اینها طغیانگر مش. واقعا مو در دنیا میگن بعضیا که کم پیسه پیدا کرد، کم مقام پیدا کرد، کم دولت پیدا کرد، دیگه از بعد طغیان زی دیگه دنیا را که از این طرف تا او طرف که مونه. وقتی که انسان های کم ظرف دوچار پستی مشنه، تمام چیزها را ده یک شو فراموش مونه. بعض اوقات ممکنه که مرور زمان بعضی ها فراموش کنه بعضی نعمت ها را و بعضی احسان های مردم را یا احسان پروردگار عالم را. بعضی ها دمنی یک شو، بعضی ها ممکن دمنی یک گنته احسان های زو دوست خورا یا زو فرد را که فراموش کنه. و حتی قدر طغیانگر مشنه که امکان داره که در مقابل امام وقت رو قرار بگیره. خب این مختصر نشانی هایش ما گفتم. چرا انسان چیزا مشنه، یعنی کم ظرف مشنه یا انسان ناشکر مشه؟ او یکی وقتی گو مقام میلاو شد، یک یعنی خودی مقام و خودی شهرت یا خودی گو جایگاه بلند، این سبب مشنه که انسان اگر فضایل اخلاقی ما بینش نباشه، اید کم ظرفی مبتلا میشه. یک دو یگو مسئولیت اگر شیر بیدی، یگو ذمه‌داری اگر شیر میلاو شونه، دیگه اونجا خود گم مونه و نمو افرادهایی که شیردهی مقام رسنده اونها را احسانهای شیر کسته فراموش مونه. حتی امکان داره ای که امی که مسئولیت شیر میلاو شده و ذمه‌داری میلاو شده شیره، ای زنیمان موقتی باشه، تمپرری باشه، یعنی تر نبوده که برای دائمی یگو سیت ملاوش نشیره، نه یگو چند مدت. واقعا مقام های دنیوی برای چند مدت است دیگه. این دو دیگه که شما اگر توخ کنین دمزی حالت است که انسان خود را نشان میده، یعنی دمزی که احساس مسئولیت شیر داده، احساس ذمه‌داری شیر داده، یگو سیت شیر ملاوش داد تا شما توخ که دمونی دفتر انسان تو نگو ریزه کلرک او خود گم مونه، یا یگو چپراسی کر که یگو شیر از طریق زو کدی افسر میقای انسان ملاقات کنه، اونجی بسیار خود شالو بالو مونه و خود گم مونه و نشان کسته میده. دیگه الفاظ کی شاخ برنه، واقعا شاخ برنه و ایران که کیره کت شاخ خو کسته بیزنس. شما تو خی نزانی من دوانی تاریخ وقتی مو تو من امام علی علیه السلام وقتی که خلافت از گیرش گرفته شد، غصب شد و بعد از او که خلافت گیرش آمد، قبل از خلافت و بعد از خلافت
هیچ فرقی ما بین ازی بزرگوار نماد. یعنی امو تواضع، امو مردمی و همو افرادها را که برخورد قبل از خلافت میکرد، بعد از خلافت هم که کرد و مقام خلافت چی را مولار که از امزو حالت چی که گم که نکدک. لذا زنی محترم درباره انسان های کمزر گفته شده که دمنی روایات هم ده که تاب تحمل علم را اگر علم ملاو شد نداره، اگر ایگو معلومات شیر ملاو شد او را تابش نداره، پیسه اگر ملاو شد تاب شیر که نداره، مقام اگر ملاو شد یعنی محبوب شد، مشهور شد، شهرت و قدرت اینها را تابش نداره، خود زود که گم منه. قدرت هم گفتم بعض اوقات تر قدرت که ملاو میشه شیره اوتنیه که بگی مثل امریکا ولی که دمنی پر دنیا اما قدرت نشون میده، نه یک ریزه موقتی قدرت چیره ملاو میشه و این شخص که خود خوره گم منه. یکی از نشانه های دیگری از این انسان کم ظرفی است که وقتی که غریب و فقیر بوده و نمیتونست پیسه خرج کنه، نمیتونست که گوجای بری خرج کنه، حالی که چون که پیسه پیدا کرده دیگه صفت فضول خرچی ما بینش پیدا میشه، صفت اسراف ما بینش که پیدا میشه. حال ایرانی که پیسه را در گوجا خرج کنه، او زمانی غریبی خوره، زمانی فقیری خوره، او را یاد کسته نمونه زنی من و دزی مشکل کسته گرفتار مشنه. خدا نجات بیده، پناه به ذات پروردگار عالم. اگر انسان خود ساخته نباشه، اگر انسان تربیت شده نباشه، اگر انسان برای تعلیمات اهل بیت علیهم السلام عمل نکنه و ناگهان اچانک دنیا که استبریزی روی بیره، یعنی پیسه دار شونه یا یگو مقام گیرشی بایه دیگه، نه یگو سراغ یگو دوست خموره، نه یگو سراغ یگو رشته دار خموره، نه یگو سراغ یزو افراد هایی که محسن چی بوده و انسان که استبریشی کده سراغ یزو کسی نموره. لیکن در حالی که کسانی که دل هایشی نور ایمان که است بوده اینها گاهی که است خود خوره گم نمونه. واقعا ایمان است که ظرفیت های انسان را بال میبره. ایمان واقعی پروردگار عالم، ایمان واقعی به امامت و نبوت و به قبر و قیامت انسان را نمیله که انسان امزو اصلیت خود خوره گم کنه و اصلیت خود فراموش کنه. پروردگار عالم دسته های از مور واقعا بگیره از زنی من که مو د ازی مرض، د ازی مشکل، د ازی صفت رزیله مو گرفتار نشنی. واقعا پروردگار عالم مو نعمت ها را که مورد مو در مقابل زو باید شکر پروردگار هر لحظه باید ادا کنی. نعمت سانس گرفتو، نعمت جوانی، نعمت سلامتی، نعمت مادر پدر، نعمت زن و اولاد و غیره که انسان داده پروردگار عالم در مقابل زو باید شکر ادا کنی. امیتر در مقابل بعضی از افراد هایی که کتو احسان کده، کتو نیکی کده، یک برار کد، یک برار دیگر نیکی مونه، یک پدر کد، یک بابی بچه خو نیکی مونه، یک مادر کد بچه خو نیکی مونه، بچه کد مادر خو نیکی مونه، یک دوست کد، یک دوست دیگر اگر نیکی مونه. این نیکی هر کس باید فراموش نکنه، چون که اگر ما لم یشکر المخلوق لم یشکر الخالق، اگر ما شکریه مردم را ادا نکنیم گویا که ما شکریه پروردگار عالم را ادا نکردیم. اینقدر مهم است پروردگار عالم بندگان خوب شی و محسن ها که در روی زمین کدی بندگان نیکی مونه، اگر در مقابل ازی ای افرادها باید نیکیش فراموش کنه دیگه، ای شخص شکریه پروردگار عالم را ادا نکرده. و در اخیر این نکته را عرض کنم ازانی من، برادرانی من، که یاد چون باشه هر گناهی که انسان مونه در امزی دنیا بعض اوقات در بعض مراحل زندگی امو مکافات عمل خود میگرنه. اگر ایگو کس دلش تو شکستی تو مکافات عمل را میگرنی، اگر تو ناشکری ادا کردی که ایگو کس کد محسن خو تو که است مکافات عمل را میگرنی و خداوند متعال از جای تو چوب میزنه که تو واقعا گمان تم نموره و در این مشکلاتی که او فرد مبتلا شده تو هم امکان داره که مبتلا شونی. پروردگار عالم یک دفعه دیگر دسته های از مورا بگیره و مو شما صحیح معنا شکر پروردگار عالم و دوستارا و رشتہ دارا ادا کنی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.